رادیو تلویزیون میهن، فرکانس جدید ماهواره یاسط AM6 Express، ترانسپاندر A04، فریکونسی 12594 مگاهرتز، پولاریتی ورتیکال، سیمبل ریت 27500. رادیو تلویزیون میهن. با سلام خدمت هموطنان عزیز و با اندوه فراوان از اینکه شاعر گرانمایه اسماعیل خویی، یار فروتن انسانها، یار ایران و ایرانیان، پس از عمری تلاش برای آزادی ما را ترک کرد. این جستجوگر پیگیر واژگان‌های زیبای پارسی واقعاً بر تارک ادبیات نوین ما موجودی ماندگار خواهد بود. با دریغ و اندوه در سوگ او هستیم و من یادداشت کردم، یادم میاد که 64 سال 62 سال پیش آقای خضرائلی که معلم ادبیات ما بود در مدرسه در دبیرستان کاظم خاوری ساری، عرض کنم که تاریخ ادبیات رو فکر میکنم با شعری از رودکی شروع کرد و این شعر رو من عرض کنم همیشه تو ذهنم بود، حالا که همش رو حفظ نیستم، یادداشت کردم بخشی رو که امروز بخونم. 1070 سال پیش رودکی به ما توصیه صبر میکنه: ای آن که غمگینی و سزاواری، اندر نهان سرشک همی باری، از بحر آن کجا ببرم نامش، ترسم ز بخت اندوه و دشواری، رفت آن که رفت، آمد آن که آمد، بود آن که بود، خیره چه غم داری، هم بار خواهی کرد گیتی را، گیتیست کی پذیرد همواری، مستی مکن که ننگرد او مستی، زاری مکن که نشتود او زاری، شو تا قیامت آید زاری کن، کی رفته را به زاری بازاری. من وظیفه خودم میدونم که به هموطنان عزیز تسلیت بگم، فقدان خویی رو به اهل ادب، به همه فارسی زبانها، به کانون نویسندگان، به ویژه به دوست گرانقدر شاعر عزیز خراسان نعمت میرزازاده تسلیت بگم. گذشتگان را اجر بگذاریم، رزمندگان راه آزادی بیاندیشیم. امروز روز تولد، دیروز روز تولد همکار ارجمند و شجاع من، خانم نسرین هست که در زندان‌های خانوم نسرین ستوده است که در زندان‌های جلاد خامنه‌ای از آزادی محروم. من به او و به خانوادش، خانواده پر افتخارش، تبریک میگم. اجازه میخوام که امروز یکی از تلاش‌های بسیار ارزشمند دوستانی رو که من هم افتخار همراهی باشون رو داشتم رو برای شما، هرچند یک بار راجبش صحبت کردم، دلم میخواد یک بار تمام اون رو از این فرصت استفاده کنم و برای شما بخونم. اجازه میخواهم امروز یکی از تلاش‌های یاران مردم ایران رو که به شکل اطلاعیه شماره 2
در تاریخ 15 فروردین ماه طی فراخوانی با یادآوری اینکه همه کوشش ها در راه از میان برداشتن هرچه سریعتر رژیم حاکم باید با هماهنگی هرچه بیشتر و به طور مشخص از راه اتحاد عمل همه ایرانیان همه ایران دوستان آزادی خواه صورت بگیرد صحبت کنیم. گفتیم که امروز این قاعده به طور اخص شامل تحریم نمایش رسوای انتخابات می‌گردد. یک دست صدا ندار. افزودیم که برای کمک به تحقق این منظور ستادی از نیروهای ملی لازم است که از شخصیت‌های شناخته شده تشکیل گردد و نام نخستین تشکیل دهندگان آن را به آگاهی شما رساندیم. به طوری که از هم اکنون پیداست شعار تحریم هر روز جامعیت بیشتری یافته و به سرعت ابعاد ملی میگیرد. تا جایی که در داخل کشور نیست هر روز شخصیت هایی صدای خود را در تحریم این بازی بلند میکنند و کمیته های جدیدی برای تحقق این منظور تشکیل شد که با برخی از آنها در تماس هست. از سوی دیگر صداهای ناساز و مرموزی که در نمایش انتخاباتی پیش رو به توجیه این بازی فریبکارانه و برای تشویق به شرکت در آن عمل می کنند رو ما شاهدیم. به دنبال این وضع و انتشار نتایج نظرسنجی های بسیار منفی محافل وابسته به رژیم خود به این موضوع آگاهی یافته با اظهار استراب از آمار ضعیف پیش بینی شده به دست و پا افتادند. واقعا به دست و پا افتادند. همه جا میبینیم. حتی برخی از آنها نیز از شرکت در این بازی اعلام تبرع میکنند. خودشون کنار کشیده. اما هموطنان گرامی این هنوز کافی نیست. شکست رژیم در این بازی باید این بار شدیدتر از همیشه باشد. برای حصول این منظور باید مخالفت‌های ما هرچه ممکن است یک صداتر و از این راه نیرومندتر شد. برای تحقق این منظور ما از همه دعوت می‌کنیم که در نگفتن به جمهوری اسلامی شکل‌های عملی آن را که بایکوت بازی انتخاباتی از مهمترین آنها فراموش نکنند. به شکل‌های ابتکاری گوناگون کمیته‌های دعوت به تحریم را در شهرها و محل‌های فعالیت خود تشکیل دهند و به کمک هم به هر راهی که ممکن می‌دانند ندای تحریم را به گوش همه جامعه برسانند. راه‌های عملی مناسبی را برای گسترش تحریم میابند با ما در میان بگذارند تا ما هم به سهم خود آنها را به اطلاع عموم برسانیم. یک شنبه 29 فروردین 1400 دکتر فریدون داورپناه، محمد رضا روحانی، علی شاکری، دکتر مهناز شیرالی، پرویز زرقامی، ناصر کاخساز، دکتر علی گوشه، پروفسور شاهرخ وزیری. ما از وجود منحوس کرونای ولایت فقیه صحبت کردیم. حالا در حالی که کارگران گرسنه با همه سرکوبی ها، اعدام ها، زندان ها، اصلا همکنون دیروز بودن ولی امروز الان رو هنوز خبر نداره. کارکنان مناطق نفتی برای مطالبات خودشون در اهواز، کارکنان مناطق نفتخیز در اونجا اعتصاب داشتن برای حقوق معبقه شون در شرایط گرانی ها. اینها محکوم به گرسنگی هستند. در این هفته
عرض کنم که نمکی وزیر بهداشت خامنه ای آمده و از همکنون اشاعه بیشتر کرونا رو به کردن انتخاباتی که هنوز بود 3 هفته دیگه 4 هفته دیگه انجام میشه انداخت. این خامنه ای آخوند کم سوار، خامنه ای 4-5 سال بیشتر ضربه اینا رو بیشتر نخونده، در حدود جامع المقدمات عرض کنم احتمالا چیز یاد گرفته. جامع المقدمات هم عرض کنم کتاب صرف و نحو عربیه که چه میدونم منم احتمالا 64-65 سال پیش آقای نوبر در ساری خوندم این رو، یادش بخیر آقای نوبر معلم عربی ما بود، بعدش آقای نوری شیرازی معلم عربی بود و این چیزا رو ما اون موقع ها خونده بودیم، این ضربه. در هر حال این آسیدلی در 1334 این درس رو شروع کرده و از سال 40 یه عمامه کوچکی به سرش گذاشته و به روزخونی شروع کرده در ایام سلطنت مطلقه حضرت آیت الله العظمی خامنه ای. کسی در ایران جرأت نکرده که راجع به موقعیت فقهی این به عنوان ولی فقیه، حتی توی عرض کنم حضورتون که آخوندهای گردن کلفت قم هم غیر از آقای منتظری کسی به بی اطلاعی و بی سوادی این آدم جرأت نکرده که تا کنون اظهار نظری بکنه. این آدم با اینکه حتی یک آخوند درس خونده هم نیست، یه آخوند حد اکثر در حد روزه خوندن هستش، البته دشمن نتوان حقیر و بیچاره شمرد، آدم سخنوریه، آدمی که موقع صحبت کردن به کلام مسلطه، این رو فراموش نکنید. ممکنه که محتوای حرفاشو قبول نداشته باشید، ولی در اینکه این میتونه درست عرض کنم که صحبت بکنه نمیشه. من لااقل جرأت ندارم که شک کنم. به هر حال اصول سخن صحبتش غلط نیست. این آدم بی اطلاع نمیدونه که 110 سال پیش، یعنی هنوز رضا شاه به قدرت نرسیده بود، در سال 1290 ما در ایران قانون داشتیم، راجع به قانونمند کرده بودیم مسائل مربوط به اطباء رو در ایران، قانون طبابت. بعد از 55-56 سال در 1334 این قانون نظام پزشکی، قانون اطباء تصویب شد. بعدش هم در 1374 این قانون اصلاح شد. در عصر خود اینها می‌بینیم که میگه انتخابات جای حزب و حزب‌بازی نیست، جای عبادت میخواد. از نظر اونها حرفی که میزنن حرف غلطی نیست، برای اینکه اینها برای حفظ مسائل نظام هر کاری که بخوان انجام میدن. همین آیت الله اگه لازم باشه عرض کنم حضورتون میخوابونن تو همون دانشگاه تهران شلاق میزنن.
علیرضا بیجی که من فکر میکنم از دوستان احمدی نژاده، همین یکی دو روز قبل آمده توی مجلس صحبت میکرده که احمدی نژاد رو خونه احمدی نژاد رو محاصره کرده و این تو خونه نیست. حالا در چنین شرایطی این حضرت آیت الله میگه در نه شرقی و نه غربی جمهوری اسلامی، میگه هیچ کشوری در جهان آزادتر از ایران نیست. این آزادی ها در مذاهب ابراهیمی یه اساسی داره، فلسفه ای داره. خب این فلسفه مربوط به 1400 سال قبل، مربوط به و اینا میخوام اون قواعد رو به امروز جامعه تسری بدم. و مشکل بزرگی که همه جوامع مسلمان نشین دوچاره شدن این استش که به دلیل نبودن آزادی ها و اینکه اینها ضد قدرت رو تشکیل میدن، بذر جهالت و ارتجاع رو اینها به اسم خدا میکارن. این خدای ادیان ابراهیمی چه در یهودیت، چه در مسیحیت، چه در اسلام مبناش ترس، عشق به خالق نیست، ترس از خالق. در انجیل، در تورات، من یادداشت کردم، از من بترس، من یهوه خدای مهیب هستم. در انجیل از من اطاعت کنید و نجات خود را با ترس و لرز به کمال برسانید. در قرآن از من بترسید تا نعمت خود را بر شما تمام. بعد هم این ترس ها رو که میگن باید بترسین از ما، این ترس ها ضمانت اجرا داره. اگه نترسین دوزخ وجود داره. در قرآن نمیدونم کجا خوندم ولی تو یاد داشتم هست، حالا منبعش رو به خاطر ندارم، بیش از 300 بار کلمات جهنم و جهنم که دوزخ هستش تکرار شده، که در اونجا عرض کنم که اگه نترسین گرز هستش آتش سوزان و اینها صریحا نوشته شده. کسانی که علاقمند هستن میتونن برن و پیدا کنن. امیدوارم که اعتماد کنن، اگه اعتمادم نکردن اشکالی نداره. خوشبختانه این پیدا کردن این آسپشی، این منابع و اینها کار ساده یه اینه که من ذکر نمیکنم ماده، نمیدونم آیه فلان، نمیدونم در فلان جا نوشته شده، برای اینکه اشخاصی که به من گوش میکنن از این طریق براشون خیلی راحت هستش که صحت این حرفا رو هر جایی که لازم بود برن پیدا بکنن. در هر حال در آیات قرآن فردوس دو دفعه آمده. فردوس هم معرب عربی شده کلمه پردیس ایرانی است. جهنم هم از یکی از کلماتی هستش که از احتمالاً از ایام هخامنشی به زبان یهودیانی که در ایران بوده رفته و بعد هم از طریق میراث فرهنگی دینی یهودیان منتقل شده به مسلمانان. این که خمینی میگه مردم جاهل و ناقصن و ناکامل، این جملاتش نیازمند کمالن، شرعن احتیاج به قیم دارن، اینا جملاتی هستش که هر کس گوش میکنه میتونه اینا رو بره پیدا کنه. اینن همون حرفایی هستش که در کتب آسمانی مذاهب ابراهیمی نوشته شده، منتها این به فارسی میگه.
این نظرات جاهلانه فرمولبندی حقوقی شده در قانون اساسی. اصل دوم قانون اساسی، قانون اساسی این رژیم در قرن 21 به ما تکلیف میکنه که جمهوری اسلامی نظامی است بر پایه ایمان به خدا و اختصاص حاکمیت و تشریع به او و لزوم تسلیم در برابر آن. خب البته بعدش معاد هستش و عرض کنم که عدالت خدا. در عمل بعد از این اصول امامت و رهبری مستمر و نقش اساسی آن در تداوم انقلاب اسلامی است، همونطور که تو قانون اساسی نوشته شد. با همه این حرفا، برای اینکه میراث‌های مشروطیت مثل یه غل و زنجیر تو گردن اینا افتاده بود، نمی‌تونستن بگن قرآن اینجوری گفته. بنابراین بازی صندوق رأی درست کردن، قانون اساسی بنویسیم، قانون بنویسیم، مجلس درست بکنیم، قوه قضاییه درست بکنیم، قوه مقننه درست بکنیم. اینا میراث‌های سنگین تمدن معاصر گفته افتاده گردن اینا و اینا نمی‌تونن اینو بکشن. تا جایی که خود خامنه ای چند روز پیش جملاتی گفتی که من این نوشتم: اگر مردم در کشور به آینده خود اطمینان نداشته باشند، در انتخابات شرکت نمی کنند. اگر احساس آزادی نکنند، به انتخابات روی خوش نشان نمی دهند. اگر به نظام خود اطمینان نداشته باشند، رأی نمی دهند. خب این سه تا اصلی رو که خامنه ای آمده نوشته، در عمل نگاه میکنیم ببینیم کدام آدم عاقلیش که هم گرسنه باشه، هم تحت سرکوبی باشه و هیچ امیدی به آینده نداشته باشه، بیاد و به رژیمی رأی بده که رهبر گور به گور شدهش خمینی گورش 600 هزار متر مربع. ایوه الناس، به دیگران هم بگویی در کشوری که مردم تو خیابونها میخوابن، زنان در خیابونها میخوابن، کودکان در خیابونها میخوابن، فقط 600 هزار متر گور این آدم فضای مسقف داره. هیچ پیامبری در روی زمین، نه محمد، نه موسی، نه عیسی، عرض کنم حضورتون که به اضافه همه 12 امام و 14 معصوم جمع که بکنین، خانه خدا را بهش اضافه بکنین، منظور محبته کعبه است، اضافه کنین، مساحتش کمتر از اینه. این زده رو دست خدا. و البته بر اساس آماری که خودشون دادند، این قبر در 32 سال پیش، ببخشید، در 40 سال پیش 2 میلیارد دلار برای مردم ایران خرج برداشته. مرگ او در اون زمان بود، البته تا درست کردنش مدتی طول کشید که این عرض کنم که مجموعه رو اینها درست بکنن. یاد شاعر عزیزمون، شاعر آزادمون اسماعیل یغمایی، یاد شعرش افتادم که یادداشت کرد: از کینه و خشم آکنده شدیم، بر مرکب انقلاب تازنده شدیم، فریاد زدیم شاه مردم خوار است، شیخ آمد و ما ز شاه شرمنده شدیم. البته واقعیت این استش که هیچ کس در تاریخ ایران به اندازه اون خدا بیامرز کلمه انقلاب رو به کار نبرد. ما بر مرکب انقلاب سوار نشدیم. کلمه انقلاب رو هیچ کس تاریخ ایران به اندازه، یعنی قبل از خمینی، به اندازه خمینی و دار دستش،
قبل از اون هیچ کس به اندازه شاه به کار نبود. رضا شاه یا محمد رضا شاه اینها آره جاده درست کردن، پل درست کردن، در زمان اینها جاده درست شد، پل درست شد، عرض کنم حضورتون که دانشگاه درست شد، مدرسه درست شد، بیمارستان درست شد، فرودگاه درست شد. فکر نمی کنم که مردم ایران دشمنی با این تأسیساتی که آسایش آفرین هست داشته باشن، تسهیل برای زندگی، تسهیلات فراهم می کنه داشته باشن. ولی این کار پادشاه نبود، دخالت کردن در امور مربوط به قوه قضاییه، دخالت کردن برای تقسیم املاک، دخالت کردن برای چه میدونم انقلاب شاه و ملت، اصلاحات درخواستش مال دولته، در قانون مشروطیت تصویبش مال مجلس. پادشاهی که چنین کارهایی رو کرده باشه اسمشو ما حقوقدانان که آرزو داریم حکومت قانون بر پا باشه اسمشو میذاریم قیام علیه قانون اساسی. هر کس هر چیزی دیگری میخواد بگه بگه، بگه نمیدونم این حرف ارتجاعیه، این همه به هر حال ما عرض کنم که کتاب قانون رو خوندیم و میرزاخان کرمانی نهضت آزادی خواهانه مردم ایران رو با مفهوم قانون شروع کرد. انحلال مجلس و جانشین کردن مجلس، جانشین شدن مجلس، جانشین شدن قوه قضاییه به وسیله پادشاه یعنی تعطیل مشروعیت، یعنی تعطیل حکومت قانون. همین کاری که مسعود رجوی میکنه. این مسعود رجوی در حمله دائمی که در شورای ملی با استفاده از امکانات شورای ملی مقاومت به همین شاعر، به آقای مصداقی، به دیگرانی که انتقاداتی از ایشون دارن، از رهبری ایشون دارن، عرض کنم که عیناً همین کاره. یعنی قواعدی رو که براش نوشته شده این رعایت نمی کنه و عدم رعایت این قواعد مشکلات ایجاد می کنه. وقتی که این قواعد رو در جامعه مردم میان بهش اعتراض میکنن، سردار قاسمی از طرف خامنه ای میاد، میاد میگه ای بی شرف ها، به کسانی میگه که مخالفت میکنن با سیاست ها به این رژیم، بی شرف ها بخواهید بیایید کف خیابان مرا میشناسید. سردار قاسمی میگه به هیچ کدامتان رحم نمی‌کنم. معلوم نیست قوه قضاییه برای چیه، معلوم نیست قوه موجیه برای چیه، عرض کنم که معلوم نیست قوه مقننه برای چیه. ای بی شرف ها بخواهید بیایید کف خیابان مرا میشناسید، به هیچ کدامتان رحم نمی‌کنم، نه به ظریف بی شرف، نه به رئیس جمهورتان رحم نمی‌کنم. خوب دقت کنید، این درسته که صدای سردار قاسمیه، ولی ندای عرض کنم که فرمانده کل قوای خامنه ایه. اینا دیدیم که در بار گذشته انتخابات هدفشون این بودش که آقای ناطق نوری از صندوق بیاد بیرون. خب به دلیل دو دستگی هایی که در درون هیئت حاکمه بود، روحانی آمد و مردم به ناطق نوری رأی ندادن، برای اینکه ناطق نوری رو خامنه ای حمایت میکرد و این از توی صندوق ها این روحانی متولد شد. شما وقتی که نگاه میکنید به درصد آرایی که در همین مثلا 5-6 ماه گذشته انتخاباتی بود، فکر میکنم انتخابات میان دوره‌ای مجلس بود در تهران،
آمار رسمی میگه 23.5% واجدان حق رأی رأی دادن، در حالی که کمترین میزان قبل از این 42.5 میزان، البته معلوم نیست که درسته یا غلطه، ولی به هر حال این رژیم گفته و من به اونها استناد میکنم. من درست بودن یا غلط بودنش فعلا کاری ندارم، چون اصلش از نظر ما غلطه. ولی اگه حتی قواعد بازی رو که اینا اعلام کردن بدونیم، انتخابات قبلی میگفتن که 42.5% رأی دادن، انتخابات بعدی که 6 ماه پیش بود گفتن که 23.5% رأی دادن، 23.5% یه خورده شاید بیشتر، حالا مثلا 23.80-90 اصلا بگیم 24%. در هر حال فاصله این دوتا، فاصله زمانی این دوتا رأیی که اینها اعلام میکنن فقط 6 ماهه. دلیل این عدم حضور مردم و عدم اقبال مردم به رفتارهای اینها رو معین الدین سعیدی، نه محمد رضا روحانی، معین الدین سعیدی وکیل نظام از چابهار شرح میده. عدم مشارکت مردم در انتخابات رو شرح میده، میشه باعث عدم حضور مردم در پای صندوق این است که ملت بین گفتار و کردار مسئولین شاهد تناقض است. بعد حرفهای خامنه ای رو ذکر میکنه و حالا هم مؤسسه نظرسنجی خود این رژیم آمده اطلاع میده که 37% مردم اعلام کردن که ما در انتخابات آینده رأی میدیم. 37%. روحانی آمده برای اینکه مسئولیت از گردن خودش برداره، بندازه گردن دیگران، به شورای نگهبان نامه نوشته که اینجور چیلویی همدستان خودشون رو رد صلاحیت نکنن. یعنی رد صلاحیت آدم هایی مثل علی لاریجانی و جهانگیری که به هر حال اینا زود در رفتن از میدون، جمع کردن ستادهای تبلیغاتی، عرض کنم که برای این هستش که رئیسی رو بدون رقیب باقی بگذارن. و خامنه ای خطاب به مردم میگه این کسانی که ترویج میکنن که فایده ای ندارد نرویم نمیرویم پای صندوق رأی، میگه به اینها اعتنا نکنید، اینها دلسوز مردم نیستن. کسی که دلسوز مردم است مردم را از رفتن پای صندوق رأی منع نمیکنه. مسئله برای رژیم بسیار بسیار مهمه و برای ما که افتخار دشمنی با این رژیم رو مثل اکثریت مردم ایران، اکثریت عرض کنم که 95% مردم ایران، یادمون باشه که مردم رو، مردم همدیگر رو هم من میکنن. ببینید کار به جایی رسیدی که احمدی نژاد تو خونش محاصره میکنن، سردار نجات رئیس نیروهای انتظامی میره در خونش، نرفت اونجا احوال پرسی کنه، رفته بهش بگه که خفه خون بگیر، رهبر اجازه نمیده تو بیای بیر. این سردار دکتر هم هست، جامعه شناس هستش، دکتر هست، مثلا خیلی از این سردارا عرض کنم که آمده و خود این اعلام کرد که طبقات فرودست، آشینشین و بی سواد، این جملاتش، کلماتی که به کار برده، طبقات فرودست، آشینشین و بی سواد پایه اجتماعی مخالفان نظام هست. در هر حال احمدی نژاد برای اینکه چهره خودش رو شستشویی بده،
چهره جدیدی برای خودش درست کنه، اعلامیه ای داده که حالا وقت تلف نکنیم به این اعلامیه نپردازیم، فقط به چند تا جمله شو بگیم، خلاصه شو بگیم. کوتاه و گویا میگه که جامعه در حال انفجار است، خطر خیزش گرسنگان وجود دارد، جریان نفوذ با ضعف و خیانت ضربه زده است، به درخواست مردم من به میدان میآیم. کار به جایی رسید که حسن خمینی صداش در بیاد و میگه شورای نگهبان تیشه به ریشه انقلاب میزنه. این آدم عرض کنم که علاوه بر خود رئیسی که سخت وحشت زده است، من امروز که اخباری شنیدم که تهدیدات خیلی شدید شده علیه، البته ندیدم این اسناد، تهدیدات خیلی شدیدی علیه روحانی شده، عرض کنم آمدن بهش میگن تو بایستی عذرخواهی کنی از کارهایی که کردی. اون هم حالا دیروز و پیروز رفته به اتاق تجارت برای اینکه دست به دامن تجار محترم بشه. از این طرف هم فکر میکنم امروز آمده برای اینکه یه خورده مواضع خودشو که رفته به سراغ بازرگانان، اتاق بازرگانی رفته، به طرف فرودستان حاشیه نشین بی سواد که اون سردار میگه پایه های اینها هستن، آمده گفته که برای فقرا، حالا کلمه فقرا رو شده کار نبرده باشه، مثلا گفته باشه مستضعفان، چون اینا کلمه رو فقرا رو به کار نمیبرن، یا شاید گفته باشه کلمه مثلا آسیب پذیر، برای اخشار آسیب پذیر بایستی که انترنت مجانی باشه. تازه یادش اومده داره میره. در این شرایط که سرداران سپاه انتخابات رو مثل همیشه ولی این دفعه بسیار اوریانتر دارن رهبری میکنن، سردار یدالله جوانی چارچوب تعیین میکنه. این سردار یدالله جوانی معاون بخش سیاسی سپاه پاسدارانه اگر اشتباه نکنم، و دستور عملهاشو اینه: رئیس جمهور بایستی یعنی پاسدار بایدها رو تعیین میکنه، بایدهای استراتژیک رو تعیین میکنه، بایستی تابع سیاستهای کلی نظام باشه، الگوی درست اداره کشور، این دومین دستور چیه؟ الگوی درست اداره کشور تبعیت محض از ولایت فقیه هست. بعد هم برای اینکه تبعیت محض رو نشون بده میگه که نمونه قاسم سلیمانی و سیاست منطقی او نشان داد که این الگو درست است و در حوزه مقاومت و منطقه پیروز و موفق خواهد. ببینید در قدیم که خوشتالی میشد و خوشتالی باعث این میشد که علف در مراتع پیدا نشه و گوسفندان شیر نداشته باشن و ایلات منبع تغذیه و معامله نداشته باشن با شهر، چون منبع معاملهشون عرض کنم حضورتون که لبنیات بوده، کره بوده، پوست بوده، گوشت بوده، به شهر میدادن، از شهر نون میگرفتن، قند میگرفتن، چای میگرفتن، گندم میگرفتن، برنج میگرفتن. وقتی نبود، وقتی خشک میشد، خشکسالی میشد، عرض کنم که غارت شروع میشد. موقع غارت هم حمله فرماندهی داشت، اما عمل غارت، یعنی برای حمله عمل غارت تابعی بود از متغیر شرایطی که در محل پیدا می شد دیگه، هر کسی هر چیزی گیرش می آمد بر می داشت و در می رفت.
مقاومت میشد مقاومت نمیشد اینا برای دونه دونه این سوارا واسه خودشون یه کاری میکردن. حالا هم روابط اینها اینن همین شد، مثل شبیخون در تاریکی شب. اینها به جان همدیگه افتادن و متاسفانه شاهد هستیم که این نهضت آزادی هم با سیاست آهسته بیا آهسته برو برخلاف حتی بخش‌هایی از درون هیئت حاکمه با تحریم انتخابات مخالفت ضمنی میکنه. این جمله‌ش اینه که ما با تحریم انتخابات مخالف هستیم تا هم سیخ نسوزه و هم کباب و اینا بتونن متاسفانه در این صحنه آلوده یه فضای حیاتی برای خودشون درست کنن. مسئله مکتبی بودن هم مربوط به نمیدونم اصلاح طلب و مربوط به نمیدونم چی میگن جناح راست و سپاه پاسداران اینا نیست، همشون از دم هیئت حاکمه ایران مکتبی هستن. مکتبی بودن رو هم عرض کنم که بعضی ها فتیلیشو بالا میکشن بعضی ها فتیلی رو یه خورده پایین میکشن. دعوا سر همین قضیه، همین موسوی نخست وزیر عرض کنم که خامنه ای بود، این جمله شه که سالها پیش گفته تو روزنامه کیهان مصاحبه کرده، ما مسئله مکتبی بودن دانشگاه ها را نمیتوانیم فدای چیز دیگری بکنیم. اعتقاد به ولایت فقیه، عشق به شهادت، بردباری موساوار، اطاعت از روحانی، اینا کلماتی هست که مال همین اصلاح طلب هاست، مال من نیست. یعنی اینا مستنده، قابل پیدا کردنه. بنابراین دشمنی این رژیم از چپش، راستش، میانش، عرض کنم حضورتون که هر کس که تو این قالب وجود داره با فرهنگ و تمدن معاصر و با فرهنگ و شعور و تاریخ کشور ما در تضاده. ببینید حرفای خمینی که به دان خمینی جاهلی که به دانشجویان دانشگاه میگه آمریکا 2000 سال است که ما را استعمار کرده، 1358 میگه 2000 سال است. بعد بچه مدرسه این میدونه که آمریکا فرض کنم که 500 سال از کشف قاره آمریکا نمیگذره، کشف کل قاره آمریکا نمیگذره، ولی آمریکا 1500 سال قبل از کشفش به اینا ظلم کرد. من این فرصه این میفهمه که آمریکا یک مفهوم جغرافیایی داره و به یک دولت ختم نمیشه و این جغرافیا رو بشریت از کی پیدا کرد. نه نمیفهمن، نمیفهمید چه حرف نمیزن، یا لااقل بعدا یکی پیدا میشه میگه آقا عرض کنم حضورتون که اونجا یک لغزش کلامی داشته. نه اینا حاضر نیستن بگم ما لغزش کلام داشته، حالا لغزش فکر که هیچی. ببینید بزرگترین دشمنی اینها با مظاهر خیلی بارز فرهنگی یک ملته، در حالی که این موسیقی رو اینا خودشون برای سینه زنی و برای دست رو انداختن مصرف میکنن. میگه از جملات فراموش ناشدنی خمینیه، مهمترین چیزی که مغز جوانها را به فساد و هرزگی میکشاند موسیقی است، موسیقی خیانت به مملکت است. وقتی که کار به اینجا میرسه خب سر صدای سردار قاسمی پیدا میشه به رئیس جمهوری خودش برمیگرده میگه بی شرف، بی شعور،
اینها در انتخابات خودشون هم، در انتخاباتی فرمایشی خودشون هم فقط در تهران، در این انتخاب آخر انتخابات میان دوره‌ایشون 170,000 رأی باطل اعلام کرد. این هستش که خامنه‌ای دچار وحشت میشه و میگه به کسانی گوش نکنید که برای رأی دادن نمی‌روید و نروید. این روزگار بسیار بسیار سیاهی در انتظار این هاست و این ها می دونن و این ها در توی این مشکلات، توی لجنزاری که خودشون درست کردن دست و پا می زنن. دوره چنگ زدن به اصلاحات تمام شده، خیلی وقت هم تمام شده. این مهدی طائب رئیس قرارگاه عمار سپاه که برادرش حسن رئیس سازمان اطلاعات سپاهه، توی دهن حسن خمینی میزنه که وقتی میگه اعلام خطر میکنه، چخه میگه بهش، میگه امام به گنده تر از تو، کلمه گنده رو به کار میبره، گنده تر از تو نوشت به منتظری که تو، یعنی حسن خمینی، شاگرد شاگردان اون نمیشوی نوشت که، یعنی خمینی نوشته به منتظری که اگه تو بیای سر کار حکومت رو به آمریکا و رهبر و لیبرال ها میدی. بعد هم شلاق رو میزنه به رئیس مجلسش، شلاق رو میزنه به رئیس قوه قضاییش، به برادران لاریجانی که امید امت امام بودن تا چند روز پیش، شلاق رو میزنه، میگه که شما مشروعیت خود را از رهبر میگرفتید، یعنی قبلا میگرفتید، الان مشروعیتی ندارید، الان کاغذ باطله هستید. بعد هم این سردار میره با رئیسی ملاقات میکنه، 2 ساعت با سعیدی ملاقات میکنه. بعد هم همدستاش، یعنی پاسدار سعید محمد و سعید دهوان، میرن ستادهای جوان حامیه خودشون رو، حامیان خودشون رو عرض کنم که اسمش عوض میکنن، میگیسن ستادهای جوان حامی رئیسی. حالا این و به نفع رئیسی عقب نشینی میکنن. در هر حال کار به جایی رسیده که پسر خمینی، نوه خمینی، حسن خمینی صداش در میاد، کسی حق ندارد برای ما تعیین تکلیف کند که به چه کسی رأی بدهیم. و در شرایطی که مردم گرسنه ما در سیستان و بلوچستان که از مهمترین عناصر وحدت جغرافیایی ما همیشه محسوب میشه، از زمان یعقوب لیث میبینیم که خبر رسیده که 50% روستاهای شمال سیستان و بلوچستان به دلیل بی‌آبی تخلیه شدند. اما برای مردم ایران آبی وجود نداره، برای اینکه بایستی انقلاب صادر بشه و خامنه‌ای به در پاسخ اسماعیل هنیه که ازش تشکر میکنه بابت پولهایی رو که به اونها پرداخت کرده، بهش پیام میده که همیشه در اختیار اون اموال غصبی مردم ایران، سرمایه ها و ثروت های غصبی مردم ایران که در اختیار این غصاب غاصب وجود داره، در اختیار اونهاست، برای اینکه
عرض کنم که بتونن انقلاب رو صادر کنن. در هر حال در غالب این قانون اساسی هیچ عملی امکان پذیر نیست. قانون اساسی که حتی خود این رژیم هم حاضر به اطاعت ازش نیست. بسیاری از دعواهایی که در درون اینها وجود داره ناشی از اینه که رفقاشو میگن قانون رعایت کنید. به خاطرم میاد که این افتخار رو داشتم که شاید بارها در اینجا گفتم، باز هم میگم که جمعیت حقوقدانان ایران در باشگاه دانشگاه تهران در اردیبهشت 1358 یک جلسه ای داشت، یک نبذرت میخوام 10 روز سمیناری بودش، سمینار بررسی خواسته های ملت از قانون اساسی، که در اونجا حدود 100 نفر سخنرانی انجام شد. 10 روز این کنفرانس طول کشید. حالا شاید کلمه صد که دارم میگم اشتباه باشه، دقیق نباشه. در این سخنرانی ها در اون زمان یعنی سال 58 درخواست های عمومی مردم ایران، نیروهای ترقی‌خواه مردم ایران، همه مردم ایران، از یهودی، از مسلمان، از مسیحی، از مردم ایالات و ولایت مختلف ایران، از روشنفکران، از نویسندگان، از وکلا، از پزشکان، از نظامیان در اونجا صحبت کردند، نظراتشون رو گفتن، این نظرات جمع‌بندی شد. هنوز که هنوز است عرض کنم که اون پرچمی هست، اون خواسته ها با همه تحولاتی که در این مدت در حقوق در جهان انجام شده هنوز پرچمی هست برای نیروهای ترقی خواه جامعه کشور ما، فرزندان ما که در میدان مبارزات هستند. من خیلی لازم میتونم که باز هم مورد انتقاد قرار میگیرم که میگن چرا با مهربانی صحبت میکنی و این صحبت کردن تو با مهربانی باعث گستاخی خواهد شد. ولی واقعیت باید از این استش که من شخصا در زندگی سیاسی با اشخاص که در قدرت نیستن و اعلام میکنن که مخالف قدرت حاکم در کشور ما هستن نمیتونم غیر از این رفتاری داشته باشم. به هر حال من سنم از مسعود رجبی بیشتره، من فرصت بیشتری از ایشون داشتم برای اینکه در جامعه کار بکنم، زندگی کنم، با طبقات مختلف باشم. عرض کنم فرصت بیشتری داشتم به احتمال خیلی زیاد که کتاب بخونم، تجربیاتی اندوختم. میخوام به ایشون توصیه بکنم که کسی رو از مجازات های انقلابی نترسونه، چون این مجازات های انقلابی رو خامنه‌ای خیلی وقت ماها رو محکوم کرده، ایرج مستاقی رو محکوم کرده، شاعر انقلابی ما رو محکوم کرده. با این حرفهایی که حرفهای صد بنگیت باز، کسی از میدان مبارزه کنار نمیره. هر آدم پوسیده بی ایمانه که دراز نویسی میکنه و فرض فروشی میکنه، عرض کنم که مست و لوده حرفای صد تا یک غاز میزنه، حرفای تهمباری که تو بساط
هیچ حراجی ورشکستهی پیدا نمیشه، با این حرف ها ماها رو نمیشه ترسون، واقعا نمیشه ترسون. وقت خودتون تلف نکنید، این حرف ها رو نزنید. شما عرض کنم که چیزی براتون باقی نمونده. این امام زمان که خب الان خیلی وقته که غایبه، مثل خود آقای رجوی میگن که بقیت الله اون 313 نفری هستن که روز یوم الله یعنی روز قیامت دور حضرت جمع میشن. حالا شما هم این بقیت اللهتون رو، بهترین کارش این هستش که اینها رو تلاش بکنید اینجور بی مصرفشون نکنید، اینجور بی آبرویشون نکنید، برای اینکه چیزی تو این بساط باقی نمونده. من خودم فکر میکنم که خوبه برای اینکه چهره واقعی یک مجاهد مسلمان رو توصیف کنیم، حرفایی رو که خوندیم در مورد امیرالمومنین و شما هم میتونید پیدا کنید که این حرفا کجاست، بگی امیرالمومنین شمشیرش را کشید، خوارج را از اول تا به آخر درو کرد، تمامشان را کشت. ایام الله روزهایی است که خداوند تبارک و تعالی، من دارم از رو میخورم، یک زلزله ای را وارد میکند، یک سیلی را وارد میکند، یک طوفانی را وارد میکند، به این مردم شلاق میزند که آدم بشوید. این حرفای خمینی، شما این حرفا رو تکرار نکنید. امیرالمومنین اگر بنا بود مسامحه کند شمشیر نمیکشید، تا 700 نفر را یک دفعه بکشد. در حبس های ما هم بیشتر این اشخاص که هستن مفسدن، اگر ما آنها را نکشیم هر یکیشان که بیرون بیاد بروند آدم میکشن. قرآن میگوید بکشید، بزنید، حبس کنید. چرا شما فقط همان طرفش را گرفتید که صحبت از رحمت میکند؟ رحمت مخالفت با خداست، محراب یعنی مکان حرب، یعنی مکان جنگ. از محراب ها باید جنگ پیدا شود، چنانچه بیشتر جنگ های اسلام از محراب ها پیدا میشود. پیغمبر شمشیر دارد تا آدم بکشد، ائمه ما هم همگی جنگی بودند، شمشیر میکشیدند، آدم میکشند. آقای رجوی زمانی که خمینی این حرفا رو میزد، ما در حد قدرت خودمون به خیابان ها آمدیم، شما ما رو جلوی دانشگاه تهران تنها گذاشتید، سنگ ها بارید به سر ما، ولی آزادی خواهان ایران رفتن برای شکایت پیش بازرگان که متاسفانه او هم قربانی همین رایی که شد که شما فکر میکنم شما و یارانتون قربانی شدی. شما کلمه مجاهد اعظم رو شخص شما برای خمینی به کار بودی. امروزی که از دوستان ما به من میگفت که این کلمه یه جای دیگه هم هست، گفتم کجاست؟ گفت که بر پسر 16 ساله افغانی اسم فامیلیش از مجاهد اعظم. این کلمه مجاهد اعظم رو شما برای خمینی درست کردید. آقای رجوی، ما از مجاهد اعظم شما که در مورد پیامبرش چنین سخن میگه، در مورد علی ابن ابی طالب چنین سخن میگه که شمشیر میکشیدن میکشتن، روزی که در قدرت بود نترسیدیم، با دست خالی بدون داشتن پشتوانه به خیابان ها آمدیم. مطمئن باشید، مطمئن باشید که ما ترسی نداریم، چیزی باقی نمونده که شما بتونید از دست ما بگیرید. این لجن پراکنی های پوسیده و دراز نویسی ها و فضل فروشی های مسخره لوده رو مصرف نکنید. ما از زنده خواران خمینی نترسیدیم، از شما هم نمی ترسیم.
جان ما، جانی هم باقی نمونده. حالا شما هم عرض کنم خوقاتون تحت نشه، ما بایستی همین روزا بای بای کنیم و بریم. شما دست بگیرید و به اصلاح خودتون اقدام کنید و خودتون رو از مهلکه‌ای که خطریش برای حیات دوستانتون، یارانتون که باهاتون باقی موندن، نجات بدید. ما با همه دشمنی های شما، با شما، من لااقل دشمن نیستم و دلسوز تک تک شما هستم، برای اینکه شما هم به سهم خودتون قربانی این رژیم هستید. شما با غضب نسبت به نزدیکانتون چهره واقعی خودتون رو نشون دادید. خودتون رو اصلاح کنید. من در اینجا با شعار معروف اتحاد، مبارزه، پیروزی با شما خداحافظی می کنم. پیروز باشید. موفق باشید.